سخن حاجی مصطفی میتی میگی های حاجی یگم چی گاوز نه یگم چی حاجی بیا یگم سخن که یه مو سرگذشت بوده سرگذشتمون به هم شده نه که پیش مودا مول گاوزم خود گاوزم او گاوزم یا چی گاوزم زمین و سمان تنها بگردانه ترا تنها حیالم با من تنها همه سیارم گیرم. هنرمند محمد رحیم رجبوف و اهل اویلش هزاران با تشکر میگیم که بحری دیاری ما بحری این دهه خوشمنظری چشمزار دوی ما همراه فرزندار در توی معرکه ها همه خیلی شرکت می‌وردن مردم خرسندی میکنن با شما عمر دراز و تنی صحت سلامتی ها رو تمنا داریم. وقتی بایی جامعه نگاه کنید همسایه هم خیلی قصده خیلی رو میتونن چهاربر میکنن سه تا میبفتن عروساده همه رو سه تا کرده میبفتن دو تا ایجا یک تعقیب ده یعنی خیلی نمالا رو میکشیدن تاقیه رو میموندن عروس رو میبردن. امروز در این دهه چشمسار خوشمنظره ما روز خرسندیه که امروز تمام مردم ممکن به واسطه آینه نیلگون این ثبت نوار که حالی از قشلاق میشه تماشا کنند. یکی دستری دسترخانه که ما همراه برادر محمد رحیم جان و دوستان نزدیک همینجا کمی تا آمدن مهمان ها همینجا استراحت داریم. این محمد رحیم جان باز خواهش میکنه که یک سرود بحری مادران که مادران زنگل و جنبان گهواره ما در اینجا نشستن در اینجا به هنرهای مردمی با مایل رغبت دارن نشان میدن. یک سرودی میخوانده که دایر به مادر برای میگن مادر مادر نازنین مادر پیوسته گلی روی زمین مادر اختر نیست در زمین هیچ گهی تو اختری روی این زمین مادر از چهچه دادران دلم شاد شود از خنده مادران دلم شاد شود روزی که زیما شاد شود مادر من از خنده مادران دلم شاد شود. برای مادر یک سرودی میگن قصه مادران. بدم آهی بده از دل برارم آچه جان دم بدم آهی بده از دل برارم آچه جان آچه جان آچه جان ناله دارم آچه جان زاره دارم آچه جان لاله دارم آچه جان زاره دارم آچه جان جیگرای ای غمت صد پاره دارم آچه جان جیگرای ای غمت صد پاره دارم آچه جان زنده بودی آچه جان قدر تو را نشناختم زنده بودی آچه جان قدر تو را نشناختم صد پسه مانم اگر بار قلق
انداختم زنده بودی آچه جان بار قوت انداختم بار قوت انداختم آچه دارم دیگران آچه ندارم آچه جان آچه دارم دیگران آچه ندارم آچه جان آچه جان جگرایی ای غمود صد پاره دارم آچه جان لاله دارم آچه جان زاره دارم آچه جان جگرایی ای غمود صد پاره دارم آچه جان جگرایی ای غمود صد پاره دارم آچه جان روبرو با آچه جان باری دیگر مه گشتم روبرو با آچه جان باری دیگر مه گشتم و تاری سر مه کردم و گردی جهان مه گشتم دولتم از دست رفت او را نمیابم دیگر او را نمیابم دیگر دولتم از دست رفت او را نمیابم دیگر لاله دارم آچه جان زاره دارم آچه جان آچه جان جگرهای ای قمر صد پاره دارم آچه جان جگرهای ای قمر صد پاره دارم آچه جان همراه یار و رفیقان و دوستان ایشی بگو. مثال چی کردیم؟ ایش دکون. محمد ای رحیم بگو. بهش رفتیم از طریق خورسالی و مکتب خانیامون خب در دهه یکی از اویله های نمونوی خبری آن تصویبه و جمرات از محله دنیز کشیده آمده بود هنچی طفلی و کودکی رو در همین دهه گذرانده است محمد رحیم از سال 1985 این جانب وقتی که ما صلح کردیم همراه این شخص در همه معرکه ها گلی سر سبلی مردم دهی تشریفات بود ما به رمضان میکردیم تا اینا هنرهای خودش نشان میدادن با آواز شیرین و مرغله‌دار خود تمام دیه ها رو مفتون کردگی بود این کس در اون توی ها و محفل ها اشتراک میکردیم یکدیگر رو مثال باید میکردیم در همه توی ها برآمد محمد رحیم با آواز شیردار خود یکی از شاگردان بهترین تقوی مراد خشوعت که جهان میشناخت با آواز مرغلدار همه را وی مفتون میکرد یکی از سردای دوست داشتهش درون سینه سردم دل صدپاره میگیرد میان خانه بیکودکم گهواره میگیرد محمد رحیم جان خواهش دارم که همون سرودایی که از تقوی مراد خشوعت شادروان استاد آن کس
همین صورت درین سینه سر را یک در همین چیز با آواز زنده در همین سین و سال یک گوشرسی مردم میکردیم. این از دو. درون سینه سردم دل صد پاره میگیرد میان خانه بکو دکم گهواره میگیرد میان خانه بکو دکم گهواره میگیرد زیبد میگر نشان خان دی مستانه می آید به چشم من ولی هر خیش که پر جباره میگیرد به چشم من ولی هر خیش که پر جباره میگیرد زمین بیچاره می نالد فلک بیچاره تر از او بیچاره به حوالی منی بیچاره میگیرد زمین و سمان تنها بگرداند ترا تنها زبان بلبل خیالم با من تنها همه سیاره میگیرد خیالم با منی تنها همه سیاره میگیرد درون سینه سردم دل صد پاره میگیرد با هنرمند محمد رحیم رجبوف و اهل اویلش هزاران با تشکر میگیم که بحر دیاری ما بحر این دهه خوشمنظری چشمزار دوی ما همراه فرزندار در توی معرکه ها همین خیلی شرکت می‌ورزند مردم خرسندی میکنند با شما عمر دراز و تنی صحت سلامتی ها رو تمنا داریم محمد رحیم. بعد چی دادم این هنر برای شما؟ محتاج نشدیم. دشوار بود اول. چخچخ کردن یا سیاه کردن داریم اول نقل کنیم بعد سیاه کنیم. چی دشواری داشت؟ کو گپ زنیم هم کوکلو را گپ زنیم.
بعد پشیمون نیستی نخی؟ پیش همی عروسا به کوکل نمیرفتن چه خیلی بدی برای که یکی کوکلای شروع دارن شما اینا کی میکرد؟ یه دوره پیش کوکل میرفتم بعد اخیران روی مدر خورم این حال با میکنم حال عروسا کراکارا چه میکنیم؟ بابا سلام سلام خچی میکنم میدونی چه کنم وقتی با این جامعه نگاه کنین همسایه هم خیلی کساده خیلی خیلی رو میتونستن این هنر گندگی نداره مثال این با هم وی مرد هست هم توجیکا داره هم پامیریو ملتی پامیریو اختیار جایده هر هم سرخ میبافه هم سیاه میبافه کدامش که بازار برای بفروشه کدامش که محصولاتی به دست خود شاید چیه که میکنه محصولی دستان شاید مثال استفاده میبرن خیلی قدیم اومد دیگه عروسا رو به چولبن روان نمیکردن عروسا رو به چولبن روان نمیکردن چولبن میکردن سه تا میبافتن عروسا ده همه رو سه تا کرده میبافتن دو تا ایجا یا تعقیب ده یعنی خیلی نمالا رو میکشیدن تاقیه رو میموندن عروسا میبردن این اصلا برای عروسا هست عروسا ده همه رو میکردن میبردن ولی اکا نیست اکا وزیر زمان برآمد وزیر همه اینا دخترکا چولبندق میکنن مکتب میرن هر یک نوروزیش رو همه حسوسی همه میگیرن پای میکنن استفاده میبرن خیلی هنر یکون گندگی نداره هنر خیلی بگم هم میخورونده هم میپشونه هنرمند باشی برای چی میکردن؟ برای زیبایی شو که مورد دراز میگه چی میگن؟ آخه مورد همون وقتای حاضر آدمای پیش موی دراز دارن حاضر یکون تو مو نداره برای که می بوفن سر میشوند هفته به هفته می بوفن دیگه باید نمیشه بیزه نمیشه ما هفته دیگه میشوند و همون مو عمل میکنه در همه پیش دخترها همه جور موهاشون پشتاشون بود ولی کی مو داره ولیش که مو داره این خیلی کلتر که دیگه بستگی این برای هم بیر نمیریزه هم چی نمیشه برای استفاده بردن چولبن خیلی با آدم فایده میگم عادت شده بود. عادت شده بود هم عادت به چولبن نمیگشتن وقتی که خونه میرفتن عروسا بودن با نمالی کلان کار بر بین دوشانن نمال ایسی میپرتن تاقیر ایسی نمالا آیستا آیستا همین تاقیر بر هم خود تاقیر بر اومد چولبندا برآمد دیگه هیچ که این استفاده نمود نه میگن آزاد شدیم همیشه آدم‌ها یه رفتن میگن ما آزاد شدیم که چولبندا در سر اون توقیرا در سر اون کار کردن نتونیم همه چی وزبی نمونم همین پرتافته شد همه آزاد شد اینه که از نه با برقرار شده است اینه ما یه همسایه شب حواس که داریم کودکامون هم میکنن دخترامون هم میکنن میبند همه استفاده میبرن اینه یک خف بنده اینه یک کردن اینه یک خف بنده رشته که یک چند رشته میگیری مهره میگذرانی گل میاندازیرن این برای گردن بنده میشه در گردن میبندن پیش وقت خیلی نبوده کنه خواهد اینا بو برقرار شده اینا کسی تانو میبندیش که باید داشته باشه در همین زوق داشته باشه نه داشته باشه نمیشه اینه ایشم با اینه ایشم وقتی با کدام رشته یکی رنگ داشته باشه با محکول دیلت میکنی رنگ و رنگ باشه میگذرانی خسرو با چی بود دالی دیگه اینا خیلی ها مجدن اینه ای با یک تا اینا اینا وانی این هستیدن در گردن میبندید اینا وقتی همه این هنرهای تاجیک مردم ما هست همه این هنرها استفاده میبرد محصول دستان است سال از روی این نان میخری میبری میفروشی سودا میکنی چی وی میکنی محصول دستان تاجیک ما هست ما تاجیک ها همیت داریم این خراقی داریم ای چیای مایده ای متریال های مایده این خیلی خراقی میدوزن این رو خراقی میکن اینا یه محصول دستان حاضر ایدن یوشا میتونم دفته میشینه که این زیبی همی
کمپیرو داره بشینن این محصول دستانشون است این هم خیلی دختر میگیرن حاضر دست کل پیچای فراخی میکنن کل پیچای ولی برای شه عروس برو ورداستن شه عروس میپرتاین و زمین میپرتاین شه عروس روز میمونن چادر رو برآمده اینا این برای بالای دیوان اینا رو بالای دیوان کردن این ایشه باشه خیلی چادر است برای چادری کورپا برای چادر عروسی میکنن و برای کورپا ها میکنن این برای کورپا تای کورپا میپرتی اول بود چادریش است خیلی بود چی بگم راست نیست؟ چی بود که سخت کسو دامینه نوارو حالت اینا جوان اینا میارن این در گردنشون هست این همین هنر از بشر دیگه هر یکی شب داره شب وقتی شب داری همه کارو میتونی کردن شب وقت آدم باید شب داشته باشه شب نباشه مجبور کار کردن میشه حتی توجه کنید که سگ مجبوری شکار بودن نمیشه ما همه کار دار مجبور نمیشه فقط خواهشی خود کنید اگر خواهی داشته باشیم یه چالبند سیفی 7 بودم سیفی 7 بودم هم بره یاد بگیرم چالبند من گفتم در موام گرفتم گشتیم چالبنده مال در خانه ایش بلاغ ایش گذشتگی ها شنیده ای بابی کنو پدر و سون مدرو گذشتگی همون تا که مردمش ای دیگه جو آمدگی است مردم یعنی دهی بیش بلاغ قسمت مردم ای طرفی کنگرد وسیله نورو که چالچلی تو آمدگی این مردم میگه مردم بیشتر شهری چی بودن رایون میشه یک قسم بود گفتی هم پیشتر ها بعد مردم آج برآمده اینه مردم ای طرفی کنگرد آمدگی حسن بلاغ آمدگان در اینجا وطن کردن اگه پیشتر که با اینجا مردم همه ترک زبان ها میشتیان اکثریت ناموی همی چیا برای ترک زبانی و ازبک زبان هم حسن بلا، بیش بلا، قلق چی من که مرد قلق میگه خواهانو لیکن ترک زبان ها ازبک زبان ها یک قسمتی بسیارش مردمی طرفی کانی بودام و طرفی رامیج آمدگان مردم همینجا 10 هم یا 5 هم یا همینجا دار اکثر جاها مثال خیلی برن آبادی کردن مردمی بیش حسن بلا باشه بعد چندین سالها بعد که بارشگیری ها میشه چی ها میشه با بیا اول پایانتر خمیده کچیده گذاری نوادا بیش بلا خنم نواد آورد میکنه قسمت یا آمده ای آوی شیرین زمینه یالی خرمین سفر میگه که خرمین سفر که آوی شیرین رو آورد کردن میگذن با یک قشلاقی نه اما قشلاقی قشلاق خونم جای خانه‌های نواد مردم زندگی میکرد که همش یک گلستان یا محله بود نه که با علی سر میکنه تا سال 72 است بعد 72 با واسه نمیخه بارشای زیاد نه سیلایی که حاضر نشون داد آفاتهای طبیعی اما خیلی به درها سیل سنگ میومد همین مردم رو همین مهاجر کردن و یعنی اینجا خیلی نیاز نموده وقتی داشت یا میدان خاک ما وقت چند سال بودیم 7 سال بودیم ده سال 70 بعد تا 73 ما سیم سیم عمره همیشه خوندگی تا بیاد مناس که خیلی نیام میدن قضیه مردم در اونجا تا با آباد کردن اثری نو مثلا قشلاقه ما وای کردن بعد سال 2006 اینجا نه با قشلاق دهه چشم سال موجود وقتی که همین کرد که با فرمایش که حکومت جمهوری تاجیکستان باید که همین قشلاق‌هایی که به زبان ترکی هم مثال بیش بلاق شیرین بلاق دیگر توت بلاق همین نام‌ها را ایسا نام زبانی تاجیکی خیمونده شد همین چندین بار کرده 5 چشم بود نشیده خیلی با اون چشم سال شد هزار ما شکر خیلی با ودینی فصل ما مثال چشم سال ای برای که چشم‌های زیاد داریم و برای نوشیدنی شیرین بسیار است برای همین انتخاب کرده که ده را برای چشم سال وای کنه خیلی شکر توی نیست با بعد سال ای 96 مردم هم ده چشم سال قیمتش نسات خیلی آبادی‌های خرسندی‌ها در این دهش ما شکرگزار هستیم که مملکتی امروزی ما تنج و آرام است آسودگی است من شکر مملکتی دیگر شکر جناب عالی شکر این راهبران دولت که همین دولت باز خیلی صلح و صلاح باز استقلالیت جمهوری تاجیکستان سال ما رو به این روزا رساند ما شکرگزار میباشیم این با این شتگی ما هم هزار رحمت
توی روزا رسیدیم. این قصه کوتاه برای وای بوده که ای سال 2020 تا این جانب چی آبادی ها در دهه چشمسار به انجام رسید؟ ای سال 2020 20. بعدن در دوم 6 سال آها. سال 2020 شکر خدا ساختمانایی که در اینجا به ایمان رسید من مکتب بود یکم که مکتب سیاست سیمفونی لوگی کردیم بعد تعمیر مکتب وای کردن با اقدام گرفتن من آبی خطایی میگیم این هم مثلا به مسافه قریب 2 کیلومتر آبی نوشاکی آورده در هر یک خانه ها مردم دوای کردن این هم تشبس و زحمتی همین کمیته محل بود راهبران جوانی که به کار اونن بعد این کس سیمچوبایی که علیش کردیم و به مسافه قریب 3 کیلومتر سیمچوبای ایسر اینا چوبی بودگیره با ژلزن بیتونی میگن اگه که چی میگن بیتونی میگن شاید با کفتمون اینو ایواز کردن من در قشلا با یک همین سالی گذشته یا بونگوی نوی زمانوی به همه کوشش و غیرت یعنی جوانان محله بود که دستگیری کردن خود از غریبی باشد خود از همین دیها از اونان با شکر در طول همین 6 ماه به ادمام رسانده همیاره چی دار؟ یکی را این سالی همین چی بود؟ میگم 2 کیلومتر منفاش کردگی در دوم 2 سال کردیم مراتبی یکم خیلی به مسافه یا 5-6 سانتی متر بود 5 سانتی متر دیگه سال دیومش بود اینا همش به ادمام رسید هزار با شکر اینا آبادی‌ها رسید با این همین روز کشیدیم نوار کردیم این هم به شرفتی استقلالیت جمهوری تاجیکستان که من این برای 35 سالگی استقلالیت مردم دهه چشمسار من با آمده در همینجا نوار کرده که مردم ها یک بار دیگه به نوار گیرن سلامت باشید و دیگه هم مو رحمتی سخن حاجی مصطفی میتی میگی؟ های حاجی یگم چی گاوز نه یگم چی؟ حاجی بیا یگم سخن که یورو مو سرگذشت بوده سرگذشتمون به همه نه که پیش مودا مول گاوزن خوده گاوزن او گاوزن یا چی گاوزن